طرق اطاعت معصیت عقلاییه، مگر جای شارع خودش تضییق یا توسعه بده. اگه نه وقتی که شارع تضییق و توسعه نداد، خلاف حکمته که یه چیزی اراده کرده باشه که خلاف ظاهره، باید همون ظاهر رو اراده کرده باشه. شخص حکیم اگه گفت به عبدش برو نون بگیر، اونی که ظاهر از کلمه نونه همون باید اراده کرده باشه. اگه ارادش از نون یه چیز دیگه است باید بگه، اگه نه خلاف حکمته. لذا طرق اطاعت معصیت اون چیزی که کشف میکنه که این مطیعه یا این عاصیه، این همش عقلاییه. بله شارع در باب قیاس ولو عقلاییه گفته نه دست برمی‌داریم،